اکسل پروگرام باز میکنیم. سعی کنیم خب من اینجا نوشته این خورد فرمول است. یک ها قدر شما میخوام. صد سیاس 2.5 روپه دا مثلا دا 1000 روپه در 2.5 روپه زکات است در هر سدی مکمل 10,000 چه که زکات میشه ایره ضرب ای تقسیم 100 مکمل چه که میشه مکمل ایره کش کن سیف سلریه ایره منفی از این سیف سلری دیگر فرم نیم مانی زکات توتال زکات توتال سیف مانی مثلا این نفر زکات داد 2.5 روپه زکات است مکمل چی را پیدا میکنم سرمایه را صحیح تقسیم یک تقسیم چی 2.5 مکمل سری نفر چکا یکش 800 صحیح است و اونجا بیا ایره منفی از یک صحیح است و میرم ایرم کش علما میم این زکات دادا اینجا سرمایش چی میشه معلوم میشه نفهمیدم صحیح دیگر فرمول اگر من ایره صفر کنم دیگر فرموله ایره ما کنترل بی کنم مساوی آی اف کو شروع اگر پیسه سن بلند باشه از 5000 بازه ایره ضرب ای تقسیم 100 کامل صفر غلط شد مساوی آی اف کو شروع اگر از 4000 بلند باشه از 5000 کاما ایره ضرب ای و تقسیم 100 کاما صفر تا دوست سیاس ایرم کنترل بیک و بیکه بیا منفی از یک اینجا المجتمع کن 100 مکمله که 2.5 علی سری نفر زکات چی میشه نمیشه مشکل خود دیگه فرمو اینجا مجتمع کنم اکاونت نمبر رو مجتمع کنم نیم نوشته کنم فادر نیم دیت رو مجتمع کنم کش ان یا क्रेडिट डेबिट या क्रेडिट सही कैश इन कैश आउट बैलेंस सही ये अकाउंट नंबर 7 فادر نمی به این تاریخ تا در بانک یک پیسه انداخت سیاس اینجا منی نمشته که چی کم منی انداخت
صحیح است. این که میشه بازی را صحیح کنه و پس من اینو مشتکل موضوع ای را پاک کنم. اینجا بیا ای را انتر ای را یک رنگ میتونم صحیح است. مساوی ای را جمع همراه ای. وقتی که مثلا تو پیسه میاندازی که پیسه چی میشه؟ جمع میشه نه؟ باز منفی چی که منفی ازی کن. صحیح است؟ اینجا بیا ای را کش کن. حالا مثلا صحیح است؟ این نفر 4000 آورد 5000 مکمل پیش چند بود؟ باز اینجا کار نکنه. اگر ما بیم 5000 کشید این رنگ میتونم دیگه کار نکن. اگر ما بیم 10000 آورد باز دیگه کار نکن. نفهمید؟ ها؟ پیسه انداخت پیسه کشیده میفهمم. صحیح است؟ به درد شما زیاد میخوره. رنگ دیده خطر ورکره چی مطلب به زور ریکارد پاتی شی. صحیح؟ ریکارد سابقه چی شد؟ مثلا این نفر 5000 انداخت صحیح؟ پیش 10000 بوده در اینجا باز کار نکن. کانتینگ رولز نکنه. یعنی مثلا چی بدون رنگ میگی؟ رنگ مو ورکا خودل تا به انتری مکاو دیزی کی. انتری مکاو صحیح؟ یعنی معلوم دانی کیشن کیشن صحیح مشکل. خب دیگه فورمول سعی کنم. آیدی رو مشتکرم. آیدی نیم فادر نیم صحیح پروگرام start date weekday show days double click مثلا DLS شروع کن. من میگم ویک دی ازی پر معلوم میکنم چی پیدا میکنم ویک دی او شروع ویک دی ازی چی میه 4 می بعدم اینجا بیا اینجا نمشته که SUNDAY سنده مساوی آی مساوی اف کو شروع. اگر این مساوی یک بود باسی بکش سنده باز اف کو شروع. اگر این مساوی چی بود دو بود باسی بکش منده کاما چی بکش منده باز آیف کوش باز کلمه بازی تو شوه مساوی آیف کوش اگر ای مساوی یک بود باز SUNDAY باز آیف کوش. اگر این مساوی دو بود منده بکش چی بکش منده بکش یک کوتشن باز آیف کوش. اگر چی بود سی بود باز چی بکش TUSD باز آیف کوش.
اگر این مساوی چند بود 5 بود باز 4 بود نه 4 بود W E D N E S D A Y باز اف کار شد اگر این مساوی چی بود 5 بود باز چی بکش T H U R S D A Y ترانس ده باز اف کار شد ها ترانس ده باز اف کار شد اگر این مساوی چند بود 6 بود باز چی بکش F R D A Y باز اف کار شد اگر این مساوی چی بود آ بود S A T U R D A Y یک کوسر بانک ایروز ایرکش علی ممیم اکاونت نمبر چی شدیش علی سیاس سی آی دی را شروع کن اینجا به روزی چی بود 60 هفته بود باز اینجا به ایرکش خود با خود وارد میکشه این بود فانکشن چی؟ فانکشن ویو ده مشکل بس است